سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امروز در شهر تبریزیم و اینجا هم یکی از زیباترین مکانهای دیدنی تبریزه. اینجا موزه قاجار یا به اسم دیگه موزه امیر نظامه که ما میخوایم بریم و به طور کامل این موزه خیلی زیبا رو بهتون نشون بدیم. اینجا هم از شانس خوب ما شما یه گروهی دارن یه کلیپ سنتی میگیرن که خب با این آهنگ هم که داره پخش میشه و به قولی مینوازن خیلی اینجا حس بهتری پیدا میکنه. قیمت بلیت این موزه برای ایرانی ها 5000 تومنه و برای توریست های خارجی 100,000 تومنه که بخوام به دلار تبدیل کنم میشه حدود 3 دلار. از اینجا هم میتونید بلیت رو بخرید. اینجا تالار فلزه و شما میتونید سکه های قدیمی و سکه های طلای متعلق به دوران قاجار رو که حدود 100 تا 200 سال پیش هست رو ببینید. اینجا هم تعدادی از تمبرها با تصاویر شاهان قاجار مثل ناصرالدین شاه و محمد علی شاه قاجار.
موزه قاجار در واقع در خونه‌ای متعلق به امیرنظام گروسی بوده که اینجا گفتم بهتون که معروف به موزه امیرنظام هم هست. قدمتش به دوران قاجار برمیگرده و یکی از مکانهای دیدنی تبریزی که هر سال توریست‌های زیادی برای دیدن به اینجا میان. امیرنظام هم یه فرد سیاسی و یکی از نویسنده‌های دوران قاجار بوده و این خونه رو در دوران ناصرالدین شاه ساخته. بعد قاجار دولت پهلوی از این ساختمون به عنوان اداره دارایی و فرهنگ استفاده می‌کرده تا اینکه تو سال 1370 سازمان میراث فرهنگی این بنا رو میخره و بعد از مرمت و بازسازی تو سال 1385 تبدیل به موزه قاجار میکنه. مساحت کل این عمارت 3000 متر مربعه. گچبوری ها و آینه کاری هایی هم که داره به دست بهترین و به قولی ماهرترین هنرمندان ایرانی بوده. این موزه شامل 7 تالار در طبقه اول و 6 تا تالار در طبقه زیرزمین داره و شما میتونید از سکه های قدیمی، چینی ها، لباس ها و وسایل قدیمی مربوط به دوران قاجار رو توی این موزه ببینید.
اینجا واقعا یه مجموعه خیلی ارزشمنده تو مرکز و دل شهر تبریز که واقعا ارزش دیدن داره و این شیشه های رنگی که من خودم عاشق طرح و رنگشم. این پیانویی که میبینید یکی از اولین پیانوهای وارد شده به ایرانه که فکر میکنم باید حدود 120 تا 130 سال پیش ساخته شده باشه. این هم یه بخشی از اتاق امیر نظامه که به همین شکل با طرح و وسایل دوران قاجار نگه داشتن. تو این اتاق هم میتونید چند سنگ تراشه رو ببینید که روی اون اگه دقت کنید نوشته‌ای هستش. مثلا این سنگ یادبود بازسازی تبریز بعد از زلزله بسیار مهیبی که تو سال 1157 هجری شمسی یا سال 1779 میلادی بوده این سنگ رو نوشتن که زلزله مهیبی که تو تبریز اومده باعث شده که بخش زیادی از تبریز از بین بره و به خاطر همین این سنگ رو به عنوان یادبود بعد بازسازی تبریز نوشتن و رو سردر تبریز گذاشته بودن. دوستای عزیزم خیلی ممنونم که ما حمایت میکنید. ما حتما سعی میکنیم که جاهای دیدنی شهرهای مختلف ایران رو حتما بهتون تو ویدیوهای آینده نشون بدیم. مثل همیشه براتون آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.